بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم. جلسه دوم شرح گلشن راز. این جلسه به شرح مقدمه گلشن راز اختصاص داره. جلسه اول دیباچش بود، جلسه دوم مقدمه است. مقدمه در مورد تاریخ نگارش کتاب هست، دلیل و پیش زمینه و تاریخچه کتاب هست و اینکه چرا اسمش شده گلشن راز. یه مقدمه رو ذکر میکنم چون جلسه قبل قول داده بودم به تناسب این مقدمه و محتواش کمی در مورد خود نویسنده و کتاب توضیح بدم. جلسه پیش من توضیح ندادم. شیخ محمود شبستری یکی از عرفای بزرگ ایران و اسلام هست. میشه مقایسش کرد با عین‌القضات همدانی و شیخ شهاب الدین سهروردی از حیث شوریدگیش و اینکه واقعا مرد خدا بوده. اطلاعات زیادی از زندگیش در دست نیست. اسم کاملش هست سعدالدین محمود ابن عبدالکریم ابن یحیی شبستری. قبل از او شبستر قریه‌ای بیش نبوده و شناخته شده نبوده و شبستر با نام او شناخته شده. مدفون در شبستر هم هست. اگه زمان خواستید فاتحه براش بخونید همونجا دفن شده. سال وفاتش هم کامل مشخص نیست، یا 720 بوده یا 740 بوده. بنابراین سنش هم زمانی که وفات پیدا کرده بین 31 سال تا 52 سال بوده. حتی سنش هم مشخص نیست بر معاصر با اولجایتو و ابو سعید خان مغول بوده و مقرش در تبریز بوده. این محل حلقه عرفانش در تبریز برقرار بوده. در یکی از کتابهاش که سفر به سعادت نامه باشه توضیح داده که من سفرهای فراوانی کردم، به جاهای مختلفی رفتم و در مورد شرح تحصیلات و حتی اساتیدش هم چندان بر ما مشخص نیست. از کتاب سعادت نامه به دست میاد که یکی از اساتیدش به نام امین الدین بوده، اما این که امین الدین دقیقاً چه کسی بوده اون هم بر ما مشخص نیست. احتمالاتی در موردش میشه داد. احتمال داره که از همین امین الدین ایشون کتب ابن عربی را آموخته باشه که فصوص الحکم و فتوحات مکیه است. در همون سعادت نامه اسم این کتاب ها رو آورده. و اینکه یکی از افراد دیگری هم که به عنوان استاد ایشون ذکر میکنن اسمش از بهاءالدین یعقوب تبریزی، اونم متوفای 737 هست و قبرش کنار قبر شبستری است، یعنی هر دو کنار هم مدفون شدن و با هم سفر حج مشرف شده بودن. ایشون از متصوفه زمان خودش بسیار انتقاد کرده، به شدت انتقاد کرده. اهل از اینها که تصوف رو و عرفان رو باش دکانداری می‌کردند از اونها صفش رو جدا کرده و بعد از جمله ناراضیان روزگار خودش بوده. من همه اینا رو نوشتم ولی با توجه به وقت چون نمیرسم حواله میدم شما رو به مقدمه مکتوبی که برای زمینه نوشتم با اشعاری از سعادت نامه که اونجا آوردم. الان فقط میخوام مقدمه رو کامل بخونم و شرح بکنم، از اینا در میگذرم و تو درسنامه که چند روز دیگه منتشر میشه متن کتبیش هست، میتونید مراجعه بکنید با دقیقاً همه این استنادات اشعاری که از سعادت نامه کتاب دیگرش آوردم. در مورد مقامات عرفانی خودش هرگز لاف نزده، گزافه نگفته. با فلسفه کاملا آشنا بوده اما منتقد فلسفه بوده. فقیه بوده که تو کتاب فقهی نوشته. خودش در سعادت نامه ذکر کرده که من اهل بخیه هستم، اینا رو میدونم، فکر نکنید اگه دارم نقدی میکنم بی اطلاع هستم. بعد از تعصب به دور بوده، حق رو میپذیرفته. هرچند که خلاصه میگه ولی خدا هم ولی هم گفته باشد، اگر باطل گفته باشه من اون رو نمیپذیرم. این نکات بسیار مهمی هست. و کتاب هایی که داره چند تا فراوان بهش کتاب نسبت دادن.
اکثر کتاب ها از اون نیست، ولی کتاب هایی که یقینا از او هست، مهمترینش غیر از گلشن راز کتابی است به نام حق الیقین فی معرفت رب العالمین. این کتاب به نثر و یک به ازای درهای بهشت، این کتاب 8 در داره، 8 باب داره و دقایق عرفانی رو بر وفق عقل و نقل و ذوق توضیح داده. کتاب دومش هست مرآت المحققین. این رساله هم نثر، نظم نیست، شعر نیست، بسیار مختصر در بیان معرفت نفس و خداشناسی هست. سومین کتاب سعادت نامه است که ذکر خیرش گذشت. این کتاب نظم شعر و ظاهراً بعد از گلشن راز نوشته شده، چون در زمان سرودن گلشن راز گفته من تا حالا شعر نگفتم، بنابراین به دست میاریم که سعادت نامه باید بعد از گلشن راز نوشته شده باشه. و مهمترین کتابش گلشن رازه که جداگانه بهش خواهم پرداخت. اصلا تمام مقدمه در مورد توضیح گلشن راز هست. این کتاب گلشن راز و حق الیقینش مثل نظم و نثر هستن که همدیگه رو توضیح میدن. یکی از این کتاب پاسخ به یک فردی از خراسان به نام امیر حسین هروی متوفای 718 قمری. ایشون داستانش خواهد آمد، سوالاتی رو به نظم، به شعر میفرسته برای شیوخ آذربایجان که داستانش و جزئیاتش رو خود ایشون میگه، من الان نمیپردازم بهش. اما امیر حسین هروی فرد شناخته شده است. 3 کتاب ما ازش میشناسیم که وقتی به شعرش رسیدم اون کتاباش هم تذکر میدم و اسمش رو خواهم گفت. شبستری تحت تاثیر 2 نفر یقینا بوده. یکی تحت تاثیر محی الدین عربی است، ابن عربی، کتاباش رو درس گرفته و از عرفانش متاثر شده. از عرفای ایرانی به شدت از عطار نیشابوری متاثر بوده و خودش هم گفته، با صراحت اسم عطار رو آورده و به شعرش خواهیم رسید. همه بعدی ها از شبستری متاثرند، یعنی عارفی است که از گذشتگان خودش از این 2 نفر بسیار متاثره، اما بقیه بعد از او هر که آمده از شبستری متاثر است. این مقدمه کوتاه هم رو با این شعری که در مقدمه سعادت نامه آمده تمام بکنم و وارد مقدمه کتابش میشم. ای که کردی در این کتاب نظر، به دعای مرا به یاد آور، که بر ابن کریم رحمت باد، حشر او با مهین امت باد. ابن کریم، ایشون باباش عبدالکریم بوده، میگه که بر ابن کریم رحمت باد، یعنی بر من رحمت فرستید، حشر او با مهین امت باد، در روز حشر با بزرگان امت پیامبر محشور شود. ما هم دعا میکنیم که چنین باشد، این دعایی که خودش کرد. اما بحث امروز ما این مقدمه کوتاه من که تفسیرش رو گفتم نوشتم، الان واردش نمیشم. این مقدمه در سبب نظم کتاب و تاریخش هست. این مقدمه شامل ابیات شماره 32 تا 69 کتاب گلشن راز هست. این کتاب نسخه های متعدد داره، اختلاف نسخه هم بسیار زیاده. من در شرحی که نوشتم که گفتم همین چند روز منتشرش میکنم، به نسخه بدل ها هم اشاره کردم، چون بین شرح مهم این کتاب که شرح محمد لاهیجی هست مال قرن نهم، مهمترین شرح کتاب، نسخه‌ای که او استفاده کرده با نسخه‌ای که ما الان داریم تفاوت‌هایی داره و گاهی وقت‌های تفاوت‌ها در معنا هم دخیله. لذا اگه نسخه بدل‌ها رو اشاره کردم به خاطر اینکه اگر به اون شرح مراجعه شد متوجه باشیم که نسخه او احیانا نسخه صحیحی ممکنه نباشه و در برخی موارد کلمات کلیدی تفاوتی داشته باشه. این شماره ها رو من بر اساس نسخه صمد موحد گذاشتم که مجموعه آثار شبستری رو منتشر کرده. به نظر میرسه جزء بهترین تصحیح های شبستری باشه. لذا این کتاب 1008 بیت داره. الان ما رسیدیم به بیت 32 تا 69. البته در این چند جلسه مقدماتی هم تمام نمیشه، ولی اتفاقا زیباترین مطالب کتاب اواخر کتاب هست و من امیدوارم حالا هر زمانی که بتونیم هر شکلی باشه به اون مواردش هم برسیم. شعر به شعر، بیت به بیت میخوانم و سریع هم توضیح میدیم. بحث امروز هم بحث دشواری نیست، چون تاریخچه هست، هم بحث شیرینیه، هم بحث
شیواییست. گذشته 7 و 10 با 700 سال ز هجرت ناگهان در ماه شوال، بیت 32. یعنی در ماه شوال سال 717 هجری قمری داستان این کتاب آغاز می شود. نکته جالبش اینه که ایشون همه چیز رو ذکر کرده، عین تاریخ رو آورده و لذا یک چیز مستندی الان برای ما. رسولی با هزاران لطف و احسان رسید از خدمت اهل خراسان. یک پیکی با 1000 لطف و احسان، یعنی با احسان و لطف فراوان، از خادمان اهل خراسان، از فقرای اهل خراسان، از عرفای اهل خراسان به آذربایجان رسید. شبستری در تبریز است در این زمان. یک پیکی از خراسان به آذربایجان می آید. بیت 34. بزرگی کاندر آنجا هست مشهور، به انواع هنر چون چشمه نور. یک عارف بزرگی که در آنجا خراسان مشهور است به انواع هنر، مراد از هنر اینجا هنر نقاشی یا مثلا هنر موسیقی نیست، به انواع هنر در عرفان الهی، در معرفت الله مشهور است همچون چشمه نور. شهرت رو به آفتاب تشبیه میکنن. چشمه نور آفتاب است، آفتاب همچون آفتاب عالمتاب در خراسان فرستنده نامه مشهور است. یعنی اینقدر داره ازش تعریف میکنه. حالا اسمش هم میگه. همه اهل خراسان از که و مه بگفته، کو در این عصر از همه به. یه از همون جایست که فراغون نسخه بدل داریشه. همه اهل خراسان از کهتر و مهتر، از کوچک و بزرگ بگفته، گفته‌اند کو که او در این عصر از همه بهتر است. فارسی بسیار روان اون دوره. بگفته کو در این عصر از همه بگفته‌اند که او، آن امیری که این نامه را فرستاده است، در این عصر قرن 8 از همه بهتر است. خب حالا اینقدر داره تعریف میکنه کی هست این آقا. جهان را سور و جان را نور، اعنی امام سالکان سید حسینی. فرستنده نامه که با پیک این آمده به آذربایجان. جهان را سور، سور شادمانی، جشن. و جان را نور است، او مثل شمع جان را منور می کند. منظورم کیست؟ اعنی یعنی امام عرفا و سالکان امیر حسین هروی، سید حسینی، امیر حسینی هروی. گفتیم متوفای 718. خب ایشون کیست؟ اطلاعاتی که ما ازش داریم اینه. اون فردی که این نامه را فرستاده، پیک فرستاده، مرید و خلیفه شیخ بهاءالدین زکریای ملتانی که او هم خلیفه شیخ المشایخ شهاب الدین سهروردی است. بنابراین این امیر حسینی هروی با یک واسطه به شهاب الدین سهروردی میرسه که ما یک دوره تو همینجا مباحث عرفانیش رو با هم دیگه مرور کردیم و در آسمان ادب و حکمت ایران مثل ستاره‌ای میدرخشه و ایشون یکی از این فرستنده سوالات با یک واسطه خلیفه و جانشین سهروردی محسوب میشه. خود این سید، همین امیر حسینی هروی، 3 کتاب الان ازش منتشر شده، یعنی ما داریم در ایران هست، میتونید مراجعه کنید. یکی نزهة الارواح، یکی زاد المسافرین و دیگری طرب المجالس. این زاد المسافر مال ناصر خسرو چیز دیگری، زاد المسافرین، نزهة الارواح، طرب المجالس، که این 3 تا کتاب امیر حسینی هروی است. یعنی این کسی که سوالها را پرسیده آدم نادانی نیست، خودش عارف و نویسنده در زمان خودش هست. یک اظهار نظرم از مرحوم زرینکوب هست در مورد سوالاش، به شعرش که رسیدیم خواهم گفت. یعنی این 2 سوال و جوابی که بین این 2 نفر صورت گرفته، 2 تا عالم دارن دیگه با هم دیگه گفتگوی علمی میکنند. نبشته نامه ای در باب معنا، فرستاده بر ارباب معنا. این امیر هروی
نامه‌ای در باب معنا نوشته است. معنا، معرفت، عرفان. نامه‌ای در حوزه عرفان نوشته است. برای چه کسانی فرستاده؟ برای ارباب معنا فرستاده است. به سوی شیوخ و مشایخ آذربایجان و تبریز ارسال کرده از خراسان. خراسان اون زمان مرکزی برای خودش بوده. حالا این که چقدر باید شبستری و مشایخ تبریز مهم باشن که سید حسینی از خراسان پیک بفرسته برای به اصطلاح اونها. خب اینجا چیز جالبش یکی از کتاب‌های ارزنده که در حوزه تصوف ایرانی نوشته شده متعلق به مرحوم عبدالحسین زرینکوب است. ایشون در کتابش به نام جستجو در تصوف ایران چندین کتاب داره، بیش از 3 تا کتاب داره در مورد تصوف که همه کتب کلاسیک هست. یعنی کسی دانشجویی که میخواد در حوزه دکترای ادبیات و عرفان ایران کتاب درس بخونه، اینها کتاب درسیشه. در اونجا اینو نوشته، من این پاراگراف از ایشون میخونم چون دقیقاً مورد همین بحث ماست. سالهایی که هروی در باب مسائل راجع به تصوف مطرح کرده است، بارها در آثار عرفانی خود وی مطرح شده بود. همین 3 تا کتابی که گفتم. و ظاهراً تجدید طرح آنها برای فتح باب آشنایی بود. یعنی می‌خواسته آشنایی با شبستری پیدا کنه، نه آزمایش مشایخ تبریز. اصلا قصه تست کردن و آزمایش نیست، چون این کارا برای بزرگان قبیحه و نه حاجت واقعی به جواب آنها. خودش جوابو میدونسته، میخواسته یه باب مراوده علمی رو باز بکنه، بگه نظر من اینه، نظر شما چیه، اینو میخواسته بپرسه و الا سوال از باب ندانستن نبوده. این طرز فتح باب آشنایی و دوستی همیشه بین صوفیه و علما متداول بوده است. یعنی این کار جدیدی نکرده، دیگران هم اینجوری با هم دیگه صحبت میکردن و مراوده برقرار میکردن. خب پایان سخن زرینکوب. بیت 38: در آنجا مشکلی چند از عبارت ز مشکلهای اصحاب اشارت. در آن نامه، آنجا آن نامه، مشکلی چند از عبارت، از عباراتی که نشان دهنده مشکلات اصحاب اشارت بود مطرح شده بود. اصحاب اشارت عرفا هستند. ما قبلا در بیت 30 آخر جلسه گذشته این بیت رو ازشون داشتیم: سخنها چون به وفق منزل افتاد، در افهام خلائق مشکل افتاد. اونجا گفتیم که عرفا چون تجربه های متفاوت دارن، عباراتشون با هم دیگه فرق میکنه. وقت سالک مبتدی وقتی این عبارات متفاوت رو میشنوه گیج و حیران میشه، اون وقت احتیاج به کتاب گلشن راز پیدا میکنه که بیاد بخونه و مشکلات این عرفا رو، اختلاف عرفا رو با هم دیگه حل بکنه. لذا اینجا میگه چون عبارات عرفا با هم متفاوت بوده، مشکل‌های اصحاب اشارات رو در این نامه به عنوان سوال مطرح کرد. خب این به نثر نوشته یا به نظم این آقای امیر حسینی هروی؟ به نظم آورده و پرسیده یک یک: جهانی معنی اندر لفظ اندک. جهان معنی اندر لفظ اندک. جهانی معنی اندر لفظ اندک. میگه به نظم آورده، به شعر آورده و یکی سوالاتش رو پرسیده. یک جهان معناست اما الفاظش بسیار اندک است. یعنی بسیار موجز ولی بسیار پرمعنا. این شعر هم هست، به شعر گفته. این شعرها رو من پیدا کردم، 28 بیته. حالا وقت نیست همش رو بخونم، اول و آخرش رو میخونم، اینا رو باز تو همون درسنامه منتشر میکنم. این شعرش، اینا رو اول فصول گلشن راز همه آمده، این 28 بیت آمده، اما حالا تا برسیم تا آخرش که ممکنه مدت‌ها طول بکشه، این شعرها مال امیر حسینی هروی است. جواباش هم که حالا بعداً میاد.
این شعر مال شبستری نیست، مال امیر حسینی هروی. ز اهل دانش و ارباب معنا سؤالی دارم من در باب معنا. ز اسرار حقیقت مشکلی چند بگویم در حضور هر خردمند. نخست از فکر خویشم در تحیر چه چیز است آن که گویندش تفکر. سوال اولش از فکر، از خودم متحیرم، از فکر سوال میکنم. این فصل بعدی که جلسه آینده واردش میشیم با این شعر شروع میشه. این سهش بود تا آخرش میرسه همه سوالاشو میگه. حالا همه رو بخوام بگم چیزای خیلی قشنگه. میگه کسی کو حل کند این مشکلم را نثار او کنم جان و دلم را. کسی که این مشکلاتم حل بکنه جان و دلم رو قربانش میکنم، فدایش میکنم. خب این شعر رو میاد تو مجلسی که آقای شبستری نشسته میخونه. این 28 بیت رو میخونه. رسولان نامه را برخواند آنگاه فتاد احوال آن حالی در افواه. رسول پیک آن نامه را خواند، آنگاه که نامه را خواند حالی در جمع افتاد و سوالات رو دهان به دهان نقل می‌کردن. خیلی خوشخوان بود دیگه، خیلی قشنگ بود، همچنین شسته و رفته پر از معنا بود. بنابراین با خوندن این اشعار در مجلس مشایخ آذربایجان حالی در مجلس افتاد. خب حالا سوالا خونده شده، کی جواب بده؟ در آن مجلس عزیزان جمله حاضر بدین درویش مسکین گشته ناظر. همه عزیزان جملگی در مجلس حاضر بودن. مراد از عزیزان یعنی اکابر مشایخ آذربایجان. بدین درویش مسکین جمله ناظر، همه نگاه ها متوجه این درویش مسکین یعنی آقای شیخ محمود شبستری شد. حالا آیا این شاگرد و استاد بوده یا حلقه انس بوده؟ به نظر مثل دومی باشه، چون از اولم نمیگه که من از شبستری این سوال رو دارم، میگه من این نامه رو فرستاده به جایی که شبستری درش هست و بالاخره همه ضمیرها مرجعش رو پیدا میکنه، همه نگاه ها متوجه جناب شبستری میشه. یکی کو بود مردی کار دیده ز من 100 بار این معنا شنیده. یکی از اکابر حاضر در مجلس مشایخ آذربایجان که از من 100 بار یعنی فراوان متعدد این معانی را شنیده بود، یعنی میدونست که من اهل جوابم، من میتونم جواب بدم. این مرد کار دیده، این کارم نه که کار کارگری، یعنی اهل عرفان بود، مردی که از عرفان آشنا بود. چی گفت به من؟ مرا گفتا جوابی گوی دردم که از آنجا نفع گیرند اهل عالم. همین فی‌البداهه جناب شبستری جواب این آقای امیر حسینی هروی رو بده تا اهل جهان از جواب تو بهره مند شوند. فی‌البداهه 28 بیت، هر کدومش هم یه دنیا معرفت و فلسفه، کار ساده ای نیست. حالا آقای شبستری چی میگه؟ بدو گفتم چه حاجت که این مسائل نوشتم بارها اندر رسائل. بهش گفتم چه حاجتی به جواب من این مسائل رو بارها متعدد در رسائلم نوشتم، تو هم میدونی، تو هم بارها این از من شنیدی، حالا من چرا تکرارش بکنم؟ تکرار قبیحه. من نوشتم آقای امیر حسین هروی رو میفرستیم، میگیم رساله ما رو بره بخونه، زمینه میکنیم، پیوست میکنیم، جواب اینو هر کدوم در فلان صفحه مثلا حق الیقین برو اونجا بخون، جوابت من دادم. ولی گفتا ولی بر وفق مسئول ز تو منظوم میداریم معمول. درست میفرمایید، ولی گفتا درست میفرمایید، ولی بر وفق آنچه که از شما سوال کرده اند، اوشون نظم سوال کردن، شعر گفتن. حضرت شبستری شما که شعر نگفتید در این زمینه، شما هم بر وفق مسئول، بر وفق آنچه که از شما سوال شده، از شما هم انتظار نظم داریم، شما هم نظم بفرمایید، شعر بگید. خب حالا آقای شبستری که تا حالا شعر نگفته
پس از الحاح ایشان کردم آغاز، جواب نامه در الفاظ ایجاز. گفتم چشم. بعد از این که اینها الحاح کردن، اصرار کردن، یکی از اون رو جناب شیخ درست میگه، اون یکی هم گفت، همه گفتن آقای شبستری شما باید جواب بدید، من با الفاظی موجز، مختصر، مفید جواب رو آغاز کردم. به یک لحظه میان جمع احرار بگفتم این سخن بی فکر و تکرار. من هم در میان جمع آزادگان عارف سالک این سخن را، یعنی جواب امیر حسینی هروی رو بدون فکر قبلی و بدون اینکه تکرار بکنم فی‌البداهه جواب دادم. خیلی هنر میخواد انصافا. همون مصرع اولش که خوندیم، شما فکر بکنید 1 سال به شما وقت میدیم برید در مورد تفکر تحقیق بکنید، ببینید در یه جمله بخواد این مطلب رو بگید و اونم فی‌البداهه بگید، یعنی واقعا نابغه‌ای بوده برای خودش. خب جوابا رو داد. البته اون جوابایی که داده رو اینجا ننوشته، جوابا تو کتابش هست، تو گلشن راز هست، حالا داستان ادامه داره. به هر حال 28 تا بیت بوده، ایشون هم حدوداً 28 تا بیت جواب داده. حالا میگه که تعدادش هم حدوداً چقدر رو توضیح. کنون از لطف و احسانی که دارید ز من این خردگی ها درگذارید. حالا تعارف هم میکنه، میگه حالا با لطف و احسانی که دارید، مگه نگفت اونجا بهمون گفت که رسولی با هزاران لطف و احسان رسید از خدمت اهل خراسان. حالا میگه کنون از لطف و احسانی که دارید از من اگر نقصانی کاستی هست درگذرید، ببخشید، عفو بفرمایید، من فکر قبلی نکرده بودم، آمادگی نداشتم. همه دانند که این کس در همه عمر نکرده هیچ قصد گفتن شعر. حالا دقت بکنید این شعر چقدر نکته توش است. همه میدانند این کس، یعنی شیخ محمود شبستری، در تمام عمرش تا کنون، چون بعداً سعادت نامه رو گفته، تا کنون هیچگاه قصد گفتن شعر نداشته است. قصدشو نکرده، پس شعرم نگفته، کتاب شعرم نداره. این شعرم یه جوری گفته که بگه من شعر بلد نیستم. حالا نگاه بکنید چجوری گفته. شعر باید قافیه داشته باشه. قافیه یعنی این که آخرین کلمه مصرع اول و مصرع دوم در حرف آخر و حرکت قبل از حرف آخر مثل هم باشن. درست؟ حرف آخر یکی باشه در 2 مصرع و حرکت ما قبل حرف آخر هم یکی باشه. بهش میگن شعر مقفاست، قافیه داره. حالا نگاه کنید، همه دانند که این کس در همه عمر آخرش ره هست و حرکت قبل از ره هم او هست، عمر. نکرده هیچ قصد گفتن شعر، آخرش ره هست و حرکت قبل از ره هم کسره است، هست، شعر. یعنی میخواسته همینجا نشون بده نگاه کنید من شعر بلد نیستم، قافیه هم سرم نمیشه، عمر و شعر رو با هم دیگه آوردم که غلط. حالا راستش رو بگیم فقط این شعر تو تمامش این مشکل رو داره، بقیه اشعارش این مشکل رو نداره. این عمدن همچو کاری کرده که نشون بده مثلا بران طبعم اگرچه بود قادر ولی گفتن نبود الا به نادر. بعدم میگه که خیال نکنید که من طبعم شعر نمیکشید، من به لحاظ طبع شعر داشتم، ولی که جز نادر، جز در موارد اندک شعر نگفتم. چطور؟ در کتاب نثرش، یعنی حق الیقین، شما گلستان سعدی رو خوندید دیگه، گلستان کتاب نثره، اما لابلای این نثر به جاش که میرسه 4 تا شعر هم میاره. بوستان نظم، گلستان نثره. غالب کتب عرفای ما اگرچه نثر هست ولی که اشعاری در لابلاش هست، رباعی آمده، یک تک بیت آمده، گاه یک قطعه آمده در میان اشعار. ایشون هم میگه، حالا فردا نداری کتاب حق الیقین من بیار بگی فرمویم شعر،
من گفتم مثنوی نگفتم شعر نگفتم. بین شعر نگفتن تا مثنوی نگفتن فرقه. شعر یعنی یه رباعی، یه تک بیتی به مناسبت تو اقوال یقین من پیدا میشه، این نادرن که گفت الا نادر. مثنوی یعنی اینکه شما اول تا آخرش یه شعر بگی، هر بیتش هم قافیه خودشو داره، مثل شاهنامه فردوسی، مثل مثنوی مولوی، مثل دیوان ابوشکور بلخی و مانند اینا بهش میگن مثنوی. نه، من تا حالا مثنوی نگفتم. ز نثر از چه کتب بسیار میساخت، به نظم مثنوی هرگز نپرداخت. اگرچه به نثر کتاب‌های بسیاری نوشته بود، اما به نظم مثنوی یعنی شعر مثنوی که گفتیم یعنی چی، هرگز نپرداخته بود. یعنی هیچ وقت مثنوی نسروده بود. خب حالا میگیم کتاباش، این کتاب‌های فراوان، همه کتابای ایشون که ما میدونیم 4-5 تا بیشتر نمیشه راستش، اما هر کتابش خودش یه دنیا مطلب. اسم کتاباش ایناست: یکی حق الیقین که کتاب نثره، یکی مرآت المحققین که این مختصره و نثره، یکی رساله شاهد در مورد عشق. این متاسفانه به دوران ما نرسیده، مشخص نیست که کدوم رساله رو میگه و نیستش، توی مجموعه آثارش هم این رساله نیست. بنابراین قبل از گلشن راز این 3 تا کتاب رو داره که یکیشو اسمشو داریم، توی کتاب حق الیقینشو گفته، اسمشو برده، متن اونا رو هم داریم و شعر نیستن. سعادت نامه که شعرم هست مال بعد از گلشن رازه. بنابراین راست میگه. خب عروض و قافیه معنا نسنجد، به هر ظرفی در اون معنا نگنجد. حالا داره توضیح میده، میگه که عروض و قافیه با عروض و قافیه معنا را نمیسنجند. عروض چیه؟ عروض رکن آخر یا کلمه آخر شعر رو، مصرع اول هر بیت رو بهش میگن عروض. یه معنا که مراد نیست اینجا. یکی دیگه علم سنجش وزن اشعاره. یعنی شما هر شعر رو که میخواد ببینید وزنش چیه، باید برید علم عروض رو بخونید. فرمولی هم برای خودش داره، فاعلاتون، مفاعیل و امثالهم برای خودش داره، بهش میگن بحر. هر کدوم از این به اصطلاح ما فرمول رو بهش میگن بحر. حدود 19 بحر در زبان فارسی برای این اشعار در العروض وجود داره. قافی هم که توضیحش دادیم، اون حرف آخر و حرکت ما قبل حرف آخر در هر مصرع را بهش میگه که توجه بکنید، عروض و قافیه برای سنجش الفاظ شعر هست، نه برای سنجش معانی. سنجش معانی که عروض و قافیه نداره. به هر ظرفی در اون معنا نگنجد. در هر ظرفی معنا قابل گنجانیدن نیست. این مطالب برخش به قدری بلنده، به قدری متعالیه عبار که تو هیچ عبارتی نمیتونی جاش بدی، هیچ ظرفی گنجایش نداره. آقا میتونی اقیانوس رو توی ظرفی بریزی؟ تو ظرف متناسب اقیانوس داری؟ برخی از این مسائل عرفانی مثل اقیانوس میمونن، ظرف متناسب باشو نداریم، برای همین زبان الکن میشه، نمیتونه بیانش بکنه. حالا وارد قسمت قشنگترش میشه. معانی هرگز در حرف ناید، که بحر قلزم در ظرف ناید. معانی هرگز در حرف، در عبارت نمی آید. کدوم معانی؟ معانی بلند، مثل وحدت وجود که یکی از مهمترین مباحث عرفانه، مثل وحدت شهود، مثل وحدت ذات و صفات. مباحث اصلی عرفان ایناست که میخوام اینا رو توضیح بدیم. میگه که اینا به لفظ آمدنی نیست، خیلی سخته. برای همین وقتی عارف اینا رو میگه، نوعا ما فکر میکنیم به تناقض افتاده. اصلا شما امروزه که مینویسید یه بابی باز میکنن، باب تناقض عرفا، پارادوکس به اصطلاح عرفانی. همیشه میگه که به اصطلاح وحدت کثرت است، وحدت نیست کثرت نیست، و از یک طرف کثرت هست. حالا کثرت هست یا نیست؟
وحدت عین کثرت، کثرت عین وحدت. خب این اگه بخواد هر تو طرفش درست باشه یعنی تناقض. برای همین که اینها قابل آمدن به لفظ نیستن. بحر قلزم، حالا بحر قلزم یعنی چی؟ یا بحر احمر است یا منظور مطلق دریاست. دریا داخل ظرف نمیشه، خودت هم بکشی نمیشه. حالا هر کاری بخوایم بکنیم این معانی بلندن، این معانی بزرگن. بزرگی این معانی باعث میشه که ظرف لفظی متناسب به خودش رو پیدا نکنه. بعد میگه خیلی شعر قشنگی، میگه چون من از حرف خود در تنگ نایم، چرا چیزی دگر بر وی فزایم. میگه این معانی خودشون که گیر ذاتی دارن، اصلا اینقدر بزرگن که تو لفظ نمیان، تو نثر نمیان. وقتی میخوای کتاب بنویسی، کتاب نثر بنویسی، لفظ مناسب با این معانی رو تو پیدا نمیکنی. حالا شما به من بگید به نظم بگو، اونم منی که تا حالا تو عمرم مثنوی نگفتم، چرا چیزی دیگر بر وی فزایم، چرا عروض و قافیه رو هم بیام اضافه بکنم که اونم یه مشکلی بر قوز بالا قوز بشه. خود معنا مشکل، بردنش توی قالب نظم هم مشکل تر. چرا من همچه مشکلی برای خودم درست بکنم؟ بعد احساس میکنه که نکنه الان اومده یه اشعار رو گفته، فی‌البدا هم گفته، بعد اینا رو که داره میگه اینا فکر کنن داره از خودش تعریف میکنه. عارف از خود تعریف کردن، عارف و فخر فروشی، یعنی خیلی بده. نه فخر است این سخن که از باب شکر است، به نزد اهل دل تمهید عذر است. میگه فکر نکنید مبادا که این حرفایی که من زدم از باب تفاخر بود، اینها از باب شکره. من از باب شکر منعمی حرفا دادم، اما به نعمت ربک فحدث. خدا به ما فرموده، خدا به من نعمت بیان داده، من شکر گزاری کردم. این حرفا که زدم در نزد اهل دل، ارباب معنا، عرفا، تمهید عذره، یعنی زمین گستردن عذرخواهی و معذرت است. این شعر 56 که از اشعار مشهور گلشن رازه. مرا از شاعری خود عار ناید، که در 100 قرن چون عطار ناید. من از شاعری عاری ندارم، من ننگ، شاعری برای من ننگ نیست. فکر نکنید شعر نگفتم چون فکر کردم شعر بده و ننگ است و لذا شعر نگفتم. من از شاعری ننگ عاری ندارم. در هر 100 قرن، نه در هر قرن، در 100 قرن یک نفر چون عطار میاد. چه تعریفی، کی داره از کی تعریف میکنه؟ میگه که اگر شاعری ننگ بود چرا عطار شعر گفته است؟ پس شعر خوب است چون عطار گفته است. گفتم شبستری فراوان به عطار ارادت داره. عطار کی است؟ عطار ابو حامد فریدالدین عطار نیشابوری، متوفای 618، یکی از ارکان عرفان اسلامی و شعر فارسی. و کتاباش رو فقط اسم میبریم که یکیش به خصوص اسرارنامه، شبستری خیلی ازش متأثره، الهی نامه، مصیبت نامه، مختار نامه، منطق الطیر و دیوان اشعار. من بنا داشتم به جای این موضوع منطق الطیر رو بهش بپردازم، اما منطق الطیر یک کلاس بالاتره، یعنی خیلی دنیای معنا داره، مثل البته گلشن راز، همش خوبه. 2-3 تاش من به شاعر اشاره میکنم که هر کدام اینها به عطار اشاره کردن که بدانیم ما چه ذخایری داریم. صاحب تبریزی که خودش یکی از شعرای بزرگ ماست، متوفای 1086 هست، خواهد رسید رتبه صائب به مولوی، گر مولوی به رتبه عطار میرسد. میگه که من رتبم به مولوی میرسه اگر رتبه مولوی به رتبه عطار برسه، یعنی عطار حتی بالاتر از مولوی است.
مولوی هم که خودش متوفای 672 آن سناجوکش سنایی شرح کرد یافت فردیت ز عطار فرید، یعنی اومده سنایی رو با فریدالدین عطار مقایسه کرده که باز عطار رو برده بالا. اما این شعر همتون شنیدید. البته در این که مال مولوی هست تردیده. 7 شهر عشق را عطار گشت، ما هنوز در خم یک کوچه ایم. اینم باز عظمت عطار رو میرسونه. 7 شهر عشق رو توی منطقه تیر توضیح میده، میگه ما هنوز در خم یک کوچه ایم. حالا این ما کی هست گفته میشه مولوی است، اما تردید است که مولوی چنین گفته است. اما هر کی گفته خیلی حرف حسابی زده و این عظمت عطار رو میرسونه. بزرگان قدر بزرگان رو میشناسند. ما این که نوعاً نمیدانیم چه بزرگانی داریم، وگرنه کسی این 3 نفر رو ذکر کردم همچون شهادتی به عظمتش بدن، خود شما این مولوی کافی است که درک بکنیم عطار در چه مقامی بوده. که از این طور و نمط 100 عالم اسرار بود یک شمه از که از این طور و نمط 100 عالم اسرار بود یک شمه از دیوان عطار. از این نمط یعنی روش، از این طور و روش هزاران سر و راز بیرون آمده است. 100 عالم یعنی فراوان. همه اینها یک شمه، یک کوچولو از دیوان عطار است. توی نسخه بدل این دارد از دکان عطار. عطاری دکان هم بوده، لذا اگر کسی اون نسخه رو داشته باشه میگه همه اینها یه طبله عطاره. همه این حرفایی که من توی این کتاب گلچن را زدم یه شمه از دیوان عطار نیشابوریه. این عظمت عطار و تواضع شبستری رو میرسونه. خب حالا تا اینو گفتیم، ما این همه نکته رو گفتیم، ممکنه یک کسی توهم بکنه پس آقای شیخ محمود شبستری از فریدالدین عطار نیشابوری اقتباس کرده، یعنی از او استراق کرده، از او سرقت ادبی کرده، از او اخذ کرده؟ جواب میده، میشنوی حرفی که من و شما زدیم، میگه ولی این بر سبیل اتفاق است، نه چون دیو از فرشته استراق است. میگه این آنچه که من در گلشن راز سروده ام بر سبیل اتفاق بوده است، یعنی این برای خودم اتفاق افتاده. این کشف و شهودها رو من شخصا تجربه کردم. باور میکنیم دروغ نگفته و نشون میده که اینها داره داستان تجربیات عرفانی خودش برای ما میگه، نه که حرفی رو عطار زده خودشون داره تکرار میکنه. عطار براش الگو بوده ولی برای خودش اتفاق. مصرع دوم این اقتباس از آیه قرآن هست که اونجا میفرماد که الا من استرق السمع فاتبعه شهاب مبین. اونجا بحث دیو مراد شیطانه، نه چون دیو از فرشته استراق است، نه مثل شیطان که از ملائک سرقت میکند، میخواسته سرقت بکند البته نتوانسته. شهاب اومده، شهاب مبین آمده تو ملاج شیطان خورده و نتوانسته. میگه فکر نکنید اول عطار رو به فرشته تمثیل کرده، خودش رو مثل دیو فرض کرده. میگه نه که فکر بکنید مثل دیو از فرشته استراق کرده باشیم که در این آیه شریفه آمده. نه، من این مطلب برای خودم اتفاق افتاده. علل جمله جواب نامه در دم نوشتم یک به یک، نه بیش و نه کم. خب یادتون باشه تو بیت 46 خبر داد که شعر رو شروع کرد، جواب شروع کرد. اونجا گفت که پس از الحاح ایشان کردم آغاز، جواب نامه در الفاظ ایجاز. حالا به ما خبر میده که تمام شد. تو فل مجلس، در همون مجلس جواب رو تمام دادن. خب چقدر فرمودید، چه شعر رو گفتید. جواب نامه رو اول در دم دادم، یعنی بالفعل بداهه در همون مجلس نوشتم یک به یک. اگر هر بیت یه سوال داشت منم یه بیت جواب دادم، نه بیش و نه کم، نه بیشتر نه کمتر. البته تو بعضی از ابیات
به جای یه سوال 2 سواله. اونا نه، اونا رو به ازای یه بیت 2 بیت داره. بنابراین حدود 30 بیت، مثلا 32 بیت ایشون جواب داده که گفتیم اینا توی کتاب 1008 بیتی گلشن راز همه آمده. خب چه کار؟ حالا این جواب اومده، سوالو خونده، ایشون فعل بداهه هم جوابو گفته، کاتبم اونجا جوابو نوشته، ایشون امضا کرده، مهر کرده، داده به آقای رسول پیک و ایشون روانه شد. رسولان نامه را بستد به اعزاز و آن راهی که آمد زود شد باز. شبم نمونده، صبح اومده از خراسان اومده آذربایجان، همونجا فعل بداهه جوابو گرفته و رفت. آن نامه را به اعزاز با عزت و احترام گرفت، از همان راهی که آمد از آذربایجان به خراسان بازگشت. خب حالا قصه تموم شد. اگه اینجوری پس گلشن راز چیه که باید 30-40 بیت بیشتر نباشه؟ 1000 خورده بیته. دگر باره عزیزی کارفرمای برا گفتا بر این چیزی بیفزای. دوباره همون عزیز کارفرما. حالا اینجا کارفرما کارگر کارفرما نبوده، همون عارفی که از اکابر بوده و گفتش برای شبستری قابل رد کردن نبوده. این رو آقای محمود شیخ محمد لاهیجی در همین شارح بزرگ گلشن راز گفته که امین الدینه، اسمش شیخ امین الدین. امین الدین اسم استاد ایشون هم بوده. بعید میدونم با این تعبیر این امین الدین استاده، ممکنه امین الدین دیگری بوده، از اکابر بوده، به هر حال ایشون فرمودن. حالا اون عزیز چی فرمود آقای کارفرما؟ گفت که مرا چیزی برای بیفزای. این مختصر مجمل، شما به تفصیل بگو و شرح بده. همان معنا که گفتی با میان آر، ز عین علم با عین عیان آر. همون معنا را که مجمل و موجز و مختصر گفتی در میان بیاور، از عین علم با عین عیان بیاور. این مصرع دوم احتیاج به توضیح داره، یک کمی بیشتر، این یکم دشوارتر از همه اینا. تازه ساده بود، یعنی میخوندم متوجه میشد. ما یک علم الیقین داریم، یک عین الیقین داریم که اینجا 2 تاش را آمده ذکر کرده و یه سومی که تو این 2 شعر نیست، حق الیقین. علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین. علم الیقین یعنی ما با علم به یقین میرسیم. عین الیقین یعنی با چشم دل یقین را مشاهده میکنیم. عین اینجا یعنی چشم، میبینیم. مشاهده معنوی است. نتیجه حق الیقین است. حق الیقین اجباری که هممون بهش میرسیم مرگ است. عارف حق الیقین اختیاری هم میرسد. حالا توی شعر ز عین علم یعنی از عین، اینجا این حقیقت، مثل عین این عین اول یعنی از حقیقت علم با عین عیان، با چشم که عیان میبیند، یعنی دومیه، یعنی عین الیقین. از تو در بحث اجمالی علم الیقین گفتی، در بحث تفصیلی عین الیقین بگو. در بحث اجمالی قواعد رو ارائه کردی، در بحث تفصیلیش تو تجارب عرفا را ارائه کن، ضمیمه کن. بگو عطار اینو کرد، بگو مولوی اونو کرد، بگو ابن عربی چه کرد، شرح اونها رو عین الیقین به عیان برای ما بیاور. ز عین علم با عین عیان آر. از حقیقت علم الیقین با عین الیقینی که یعنی با مشاهده چشمی که عیان میکند امور را برای ما بیاور. خب حالا آقای شبستری چه جواب داد؟ نمیدیدم در اوقاتان مجالی که پردازم بدو از ذوق حالی. در اون اوقات یعنی تو اون مجلس من مجالی نمیدیدم که به آن بپردازم، یعنی به شرح تفصیلی، بیان تفصیلی مفصل بپردازم.
ذوق حال را نداشتم. مجال اینجا نه که فقط وقت نداشتم، من مجال و حال پاسخ تفصیلی نداشتم. مجالی که ذوق حال تفصیلی باشد برای من حاصل نبود. حالا یعنی من حال نداشتم یا مسئله به گونه‌ای بود که دشوار بود به الفاظ در آوردن. دومیه، نه که من حال گفتن نداشتم. مثل بیت بعدی که وصف آن به گفتگو محال است، که صاحب حال داند آن چه حال است. وصف آن حال با گفتگو محال است، این رو نمیشه به زبان آورد. لفظی نداریم که این را به زبان بیاوریم. صاحب حال میداند آن چه حالی است. اهل معنا میدانند که این چه حالاتی است که آوردنشان به زبان کار ساده ای نیست. خب آقای شبستری بالاخره حرف رو گوش کردی، جواب تفصیلی دادی یا ندادی؟ ولی بر وفق قول قائل دین نکردم رد سؤال سائل دین، اما بر وفق قول قائل دین سؤال سائل دین را رد نکردم. اما میگی تو چی منظورت؟ قائل دین کیست؟ قائل دین رسول ختمی مرتبت است، چون با قول او ما دین را درک کرده ایم. خب مراد از قول قائل دین چی هست؟ و اما السائل فلا تنهر. در سوره ضحی میگه وقتی کسی خواهنده ای بود منعش نکن، نرانش، جوابش بده، به تقاضایش پاسخ بده. خب پس بر وفق قول قائل دین یعنی بر طبق آیه قرآن، منظورش اینه بر طبق آیه قرآن من سائل دین را رد نکردم. سائل دین تو دومی یعنی پرسنده دینی، یعنی پرسنده‌ای که در بین دینداران و متدینان بود و سوالش سوال دینی بود. بالاخره برای عرفا اینا متن دینه، اینا حاشیه دین نیست. من سوال رو رد نکردم. سوال حالا اینجا مطرح میشه، بالاخره جواب دادم. چرا شبستری آیه قرآن را قول قائل دین میخواند؟ لاهیج حواسش بوده اینجا. میگه که این اسناد مجازیه. مگر ما یه اسناد حقیقی داریم، یه اسناد مجازی داریم. اسناد حقیقی یعنی مثلا بگیم خدا فرمود، خب بالاخره قول خداست، یعنی خودش گفت، این اسناد حقیقی. اما اگر بگوییم پیامبر گفت و بعد آیه قرآن بخونیم، حدیث نخونیم، آیه قرآن بخونیم، این قول خداست، وقتی به پیغمبر نسبت دادی این میشه اسناد مجازی. خب میگه چرا اینجوری کرد؟ میگه اولا تمام آیات قرآن رو ما از کجا شنیدیم؟ از خود خدا شنیدیم؟ نه، ما از قول پیغمبر شنیدیم، ما از دولب پیغمبر آیات رو شنیدیم. پس بنابراین اگر اینها رو آیات خدا رو که ما از لب پیامبر شنیدیم بگیم قول قائل دین، غلط نیست، ولی اسناد مجازی است. بعد اینجا لاهیجی شعری از مولانا ذکر کرده، کاملا مطابق همینجاست. گرچه قرآن از لب پیغمبر است، هر که گوید حق نگفت او کافر است. یکی از مشهورترین اشعار مولوی درباره این است که قرآن مال خداست یا مال پیغمبر. اگرچه قرآن از لب پیامبر صادر شده است، اگر کسی بگوید حق خدا نگفت، قرآن را خدا نگفت، این حرف پیغمبر است، او کافر شده است. قرآن کلام الله مجید است، نه سخن پیامبر. این حرف مولوی است. هر که تفسیر دیگری از مولوی میکند یعنی مولوی رو درست نفهمیده است. طی
پی آن تا شود روشن‌تر اسرار، در آمد طوطی نطقم به گفتار. این هم از اشعار قشنگ ایشون است. میگه که من در جواب اجمالی اسرار رو روشن کردم، ولی برای این که اسرار روشن‌تر شود جواب تفصیلی دادم. پی آن، یعنی پی آن جواب اجمالی، تا شود روشن‌تر اسرار، تا اسرار روشن بود ولی برای که روشن‌تر شود در آمد طوطی نطقم به گفتار. خیلی تشبیهش قشنگ. طوطی نطق من به گفتار افتاد. یعنی چی؟ طوطی در عرفان صفت کسی است که جز حرف معلم بر زبان نمی آورد. یعنی هر چه بگوید سخن معلم است. طوطی عقل نداره که حرف رو بزنه. لذا جناب حافظ میگه در پس پرده طوطی صفت هم داشتند، آنچه استاد ازل گفت بگو میگویم، که اینو دلالت بر جبری بودن حافظ گرفتن. طوطی صفت یعنی تکرار حرف دیگری. حالا اینجا یعنی چی؟ قوه عاقله خودش را یا قوه ناطقه خودش که دوتا یکی است که نطق و عقل از یک قوه هست، این رو به طوطی نسبت داده. کی به این طوطی نفس من سخن یاد داده است؟ او خدا. پس اگر گلشن راز را میبینی من طوطی آن هستم. این سخن از جای دیگر آمده. قطعی قشنگتر میتونست بگه طوطی نطقم به گفتار آمده. چرا؟ من طوطی صفتم، من از جای دیگر به من الهام میشود. به عون و فضل و توفیق خداوند بگفتم جمله را در ساعتی چند. دیگه خیال نکن که اینم رفتم 1000 بیت و مثلا 1000 روز نشستم گفتم. چند ساعت تمام این ابیات رو من گفتم. حالا چند ساعت هم اگه بگیم اغراق باشد در مدت کوتاهی این اشعار گفته شد، اما باز اینجا میگه به یاری و فضل و توفیق خداوند، نه به اختیار و سعی و کسب من شبستری. هرچه هست از اوست، من طوطی او هستم. این 2 بیت آخر بچه تسمیه گلشن راز است و بحث امروز تمام. دل از حضرت چون نام درخواست، جواب آمد به دل کین گلشن ماست. دل من شبستری از حضرت حق چون نام این نامه را درخواست کرد، از جانب حضرت حق به دل جواب آمد که این نامه گلشن ما خداوند است. این ترجمه تحت لفظی این بیت. یعنی ایشون در دل خودش که عرش رحمان هست از خدا میخواد خدایا نام مناسب این نامه، این کتاب رو در دل من بیانداز، به من الهام کن. از خدا به دلش الهام می شود. این گلشن ماست و این شبستری فهمه که یعنی خدا بهش گفت اسم این روزم گلشن. گلشن ما یعنی گلشن رازهای خداوند. این وحی نیست، یعنی شبستری و هیچ عارف دیگری ادعای وحی ندارند. وحی رسالی با پیامبر خاتم پایان پذیرفته است، اما یک چیز باقی مانده است و اون الهام است. الهام به اولیا این با ختم رسالت پایان نپذیرفته است. آن چیزی که در این شعر ناظرش هستیم بحث الهام است. الهام به ولی، نه وحی به رسول. وحی به رسول مختص به رسولان است ولا غیر. چو حضرت کرد نام گلشن، شود زو چشم دلها جمله روشن. چون حضرت حق نام این نامه را، این کتاب را گلشن گذاشت. گلشن یعنی باغ، یعنی بستان. از آن
چشم همه دلها جملگی روشن می شود. یعنی این مایه روشنی دل سالکان و عارفان است. این عرایزم رو امروز با این دو بیت از عطار در منطق الطیر تمام میکنم که کاملا به نظرم ایشون از اون بزرگوار ناظر بهش بوده. گر تو می‌داری جمال یار دوست، دل بدان کآیینه دیدار اوست. دل به دست آور کمال او ببین، آینه کن جان جمال او ببین. یعنی اگر تو جمال یار را دوست می‌داری بدان که دل آینه دیدار اوست. برو دل به دست بیار تا کمال او را ببینی، جانت را آینه کن تا جمال او را ببینی و گلشن راز جایی است که ما جمال حق را در آن می‌بینیم. و السلام علیکم و رحمت الله.